سلام محصلین عزیز، ارجمندم همتان صحتمند و عافیت باشین. به لکچر هفته ششمی ما خوش آمدین. در درس‌های گذشته ما موضوعات مختلف داشتیم، رویش بحث کردیم. توپولوژی ها داشتیم، استار توپولوژی، میش توپولوژی، رینگ توپولوژی، توپولوژی های مختلف داشتیم و استفادهشان گفتیم، چگونه کار میکنه، در کجا استفاده میشه. اگر باز هم در جایشان مشکل است، کدام جای نفهمیدین، درک نکردین، میتونید از طریق واتساپ مسیجاتان بگذارین و برای ما ریپلای بگوین. یک همسنفیتان سوال کرده بود که استار توپولوژی چی است؟ استار توپولوژی او روزم گفتم، بازم تکرار میکنم، استار توپولوژی عبارت از توپولوژی است که در اوجا هر دیوایس باید با دیوایس مرکزی یک ارتباط داشته باشه. اگر خوبتر این واضح کنیم، گفتیم که فرض بکنین این نتورک دیوایس است، یا هاب است یا سویچ است، هر دیوایس که ما شما داریم. گفتیم که ای با مثال ما شما 3 کامپیوتر داریم، 4 تا هاست داریم، 5 تا هاست داریم، هر قدر هاست که داریم، امی کنکشن خود استار توپولوژی هدفش است که هر دیوایس برعکس دیگه توپولوژی ما شما باید با نقطه مرکزی باید وصل باشه، با دیوایس مربوطه باید وصل شود. یعنی هر دیوایس، اگر 10 کامپیوتر داریم، 10 کامپیوتر باید دیوایس مرکزی وصل شود، 5 کامپیوتر، 4 کامپیوتر، که نقسم یک توپولوژی را ما شما استار توپولوژی میگیم. که توپولوژی که مثل یک ستاره یک نقطه مرکزی داره و دیگه مثل یک ساب پارت هم رایشان وصل است، این ما شما استار توپولوژی میگیم. STAR میگیم، این استار توپولوژی میگیم. گفتیم که در اکثر نتورک های امروز، خصوصا در اکسس لایر یا هم ما شما در لایر که خود دیوایس ها را کانکت میکنیم، در اوج از بسیار زیاد استفاده میشه. امروز ما شما بیسیک نتورک کامپوننتس میخوانیم که در نتورک کدام کامپوننت ها وجود داره و کی ها هستن، کدام کامپوننت ها هستن، ما شما روش بحث میکنیم. در خود هر بخشی که ما شما کار میکنیم کامپوننت مخصوصی داره. فرض بکنین انسان است، زمانی که ما شما یک عمل انجام میدیم نیاز به کامپوننت نیاز داریم. اگر یک جای میریم ما نیاز به قدم زدن، زمانی که قدم میزنیم ما نیاز به پاها داریم. به ما قسم نان میخوریم با دستان نیاز داریم، به ما قسم یک چیزی رو میبینیم با چشم ها میبینیم. یعنی تمام از یا کامپوننت مختلف است که در پارت های انسان، بدن انسان را تشکیل میداد. به ما قسم در نتورک هم مثال خیلی زیاد است، کامپوننت های خیلی زیاد است. کسی پرسونال کامپیوترز میگه، کسی سرورز میگه، کسی نتورک دیوایس میگه، کیبلینگ است، تمام کامپوننت های مختلف است. به خاطر از یا که بهتر مدیریت شود، به شیوه خوبتر مدیریت شود، خوبتر بفهمیم و دیگه ما شما فرق بین دیوایس های مختلف در یک مجموعه بکنیم، امی است که ما شما اینجا کامپوننت آف نتورک میخوانیم. کامپوننت آف نتورک ما شما معمولا با 4 کاتگوری یا با 4 حصه تقسیم بندی کردیم، با 4 دیپارتمنت تقسیم کردیم. شما میتونین هر کدام از این ببینین و هر کدام از این در هر جایی که ما امو اصطلاح استفاده میکنیم شما میتونین هدفش بگیرین. فرست پارت که ما شما داریم هاست است و شیرد پریفریال است، نتورکینگ دیوایس است، نتورکینگ میدیا است. ما شما میایم what is host. هاست عبارت از دیوایس های است که در مستقیم در نتورک انوالو است. مستقیم کسی است که یا دیتا را روان میکنه یا دیتا را اکسس میکنه. اینا ما شما هاست میگیم. هاست means the part of the network that is directly involved in the network. مستقیما در نتورک انوالو است. مثال ما شما یک کامپیوتر داریم، یک کامپیوتر ایجا داریم و یک کامپیوتر هم دیگه ایجا داریم. یکیش روان میکنه، دیگهش اکسس میکنه. اینمی روان و ارسال در یک نتورک ما شما عبارت از هاست میگیم. میایم در پنتامی رو بهتر دیزاین میکنیم. ما شما اینمی یک نتورک عمومی ما شما است. این سویچ ما شما شد و این طرف ما شما راوتر داریم به خاطر وصل نتورک بعدی و این طرف هم ما شما دیوایس های مثال کامپیوتر ها داریم. ایرا هر کدام از این ما شما فرض میکنیم کامپیوتر ها هستن. این طرف یک 3 کامپیوتر است. فرض بکنین این تمام ایجا ما شما یک سرور داریم، میخوایم ایرا سرور داشته باشیم. پس به خاطر کنکتیویتی از یا میایم از کیبل های مختلف استفاده میشه که باز بخیر میخوانیم و ای هم میای ایجا وصل میشه، ای هم ایجا وصل میشه، ای هم ایجا وصل میشه. و مقسم
سرور هم دیگه وصل میکنیم و از طریق از این سویچ ما شما با راوتر وصل هستیم. اگر اینجا ما شما ببینیم یک استارت توپولوژی است و ما شما کامپوننت های مختلف نتورک است میخوایم ازش کار بگیریم. در اینجا میایم هاست کی است. هاست گفتیم عبارت از دیوایسی است که directly involved چی است؟ involved در sending and receiving. یعنی معمولا دیوایسی که ما شما او را هاست میگیم او یا سند میکنه یا ریسیو میکنه. مثال کی سند میکنه؟ امی کسی که این کامپیوترش هست، کامپیوتر والا یا کسی که در نتورک هاست است، او نیاز داره که از این نتورک مثال فرض بکنین پانتون سلام است، استاد و محصل است، استاد هم هاست است و محصل هم هاست است. چرا که استاد نیاز داره که دیتا را اپلود بکنه و شاگرد نیاز داره که دیتا را اکسس بکنه. پس امی کسایی که یا دیتا را سند میکنه یا ریسیو میکنه ایره ما شما چی میگیم؟ هاست میگیم. و هاست در نتورک معمولا دو دیوایس می باشه، هم میتونه کلاینت شوه و هم میتونه سرور شوه. Client کی است؟ سرور کی است؟ Client means the person who requests services. کسی که خدمات میخواه، کسی که خدمات اکسس میکنه، کسی که خدمات دسترس خود قرار داره، این ما شما کلاینت میگیم. و سرور کسی است که خدمات پروواید میکنه، خدمات میده. مثال اینجا سرور پانتون سلام است. ما شما ایره چرا سرور میگیم؟ به خاطر که استاد لکچرایشه، سلایدایشه، حاضریشه، مثال اتندنسی و دیگه تمامی موضوعات زیرا در امی سرور ذخیره میکنه. پس این سرور است که اگر محصل دیتا را کار داره مجبور ریکوست بکنه و از طریق سرور بگیره. و مقسم سرور از این ریکوست از این ریپلای میگه و دیتا را برش روان میکنه و مقسم استاد دمی اپلود میکنه. پس سرور کسی شد که خدمات فراهم میکنه، خدمات ایجاد میکنه و دیوایس و کسی که خدمات میخواه کلاینت است. او را شما کسی است که خدمات نیاز داره در نتورک به خاطر از این وصل است تا خدمات دیگران را اکسس بکنه. کی را شما کلاینت و سرور میگه. ما شما معمولا زمانی که کلاینت سرور میگیم این انوالو مستقیم از هاست هستند، یعنی اینها را ما شما مستقیم هاست میگیم که وظیفه از یایی است که در نتورک باعث هاست کار میکنه، چرا که مستقیم در سندینگ و ریسیوینگ مستقیم دست دارن، مستقیم کار دارن و از این خاطر یا وظیفه شان همی هستند. دوم ما شما شیرد پریفیرالز داریم. شیرد پریفیرالز چی هستند؟ شیرد پریفیرالز عبارت از دیوایس های اضافی هستند که در یک نتورک شریک هستند، در یک نتورک شیر شده هستند یا مستقیم با دیوایس های مرکز اکثر وقت نمی باشه. بازدهی ما شما شیرد پریفیرالز دو نوع میگه، یکی را لوکال پریفیرالز میگه، یکی نتورک بیس پریفیرالز میگه. لوکال یکشم نتورک بیس میگه. ما شما میایم در دیاگرام میخوانیم، شما باید از دیاگرام بفهمید مشکل حل است. ما شما در این نتورک میاییم یک دانه پرینتر را وصل میکنیم. فرض بکنین ای چی هسته؟ پرینتر هسته. ما میگم که با می دیپارت 15 کامپیوتر ساینس فرض بکنین این نتورک 15 کامپیوتر ساینس است. باید امی دیوایس که ما وصل میکنم یا امی کیبل که ما ای پرینتر را وصل کرده باید تمام از ای دیوایس تمام ای دیوایس ها از یک پرینتر باید استفاده بکنه و پرینتر هم میاره در نتورک مستقیم وصل میکنه. زمانی که یک دیوایس است اینا پریفیرالز میگه. ما شما در اینتراکشن تو نتورک خواندیم دیوایس های پریفیرال امو است که اساس ترین جز نیست، 100% نیاز نیست، اما بعضی وقتا به خاطر فانکشنالیتی اضافه، به خاطر کارهای اضافه که شما دارین شما او را وصل میکنین. اینا پریفیرالز میگه. زمانی که نتورک شیرد پریفیرالز میگه یعنی همون دیوایس های پریفیرالز اضافی که در یک نتورک شیر میشه و کلگی از او اکسس میکنه ایره ما شما نتورک بیس پریفیرال دیوایسز میگیم که این میتونه پرینتر شوه، میتونه اسکنر شوه، میتونه کامرا شوه، میتونه لاود سپیکر شوه، میتونه کدام دیوایس دیگی که با حیث پریفیرال دیوایس در نتورک وصل است میتونه کار بکنه. و ما شما گفتیم یکی از فایدهای نتورک همی است که دیوایس ها را مصارف کم میکنه. اگر با شما نیاز داریم با هر کامپیوتر یک تا پرینتر بگیریم این یک نوع پیسه و مصارف زیاد میشن. پس بهتر راه از مویی است که باید پرینتر انتخاب بکنیم
و پرینتر شریک بکنیم در نتورک. یک پرینتر میتونه با کلگی جوابگو باشه که شما در بانک ها میبینید به مو یک سایکل یک پرینتر ماندگی است و از یک پرینتر خصوصا به مو هر چیز که است در هر غرفه که پیسه میته در اوج یک جدا است، به خاطر که وا اکسس ندارن که و ویدیو بار زیاد سرشان میشه بر از پرینتر جنا. اما یک پرینتر عمومی زمانه که در بخش مدیریت و معاون و مو اکاونت جور کردن یا از یک پرینتر استفاده میکنه، مو پرینتر شیر میکنه، پس اینمی مشکل زیاد استفاده کردن پرینتر و سیو کردن پول بر ما شما خوبتر میشه. پس شما اینا بفهمید نتورک شیرد میدیا عبارت از میدیایی است که نتورک شیرد پریفیرالز عبارت از دیوایس هایی است، پریفیرالز است که باعث دیوایس های اضافی با نتورک وصل میشه و کلگی از این اکسس میکنه. ما شما پیش گفتیم که لوکال شیرد پریفیرال هم داریم. بعضی وقتا چی میشه؟ این پرینتر با این وصل نمی باشه، این میگیره نقطه وصلش با یک دیوایس میکنه، مثال با اینمی کامپیوتر میکنه، یعنی اینمی کامپیوتر رئیس است یا معاون است او پرینتر داره. باز ایره ما شما لوکال شیرینگ میگیم، نتورک بیس شیرینگ نمیگیم، به خاطر که این با یک کامپیوتر وصل است. اگر پرینت میخوایم ما باید اول به سویچ بگیم و سویچ باز بر از روان بکنه، این باز با پرینت روان میکنه و بعد از اون میره و خدمات میگه. پس این یک چالش است که لوکال پرینتر میگه. و ما شما زمانی که شیرد پریفرنس میگیم به این معنی دیوایس های اضافی که در یک نتورک وصل است و از او به شکل ازمی کلگی از او همزمان استفاده میکنه. دوم شما نتورکینگ دیوایسز داریم. نتورکینگ دیوایسز عبارت از دیوایس هایی است که در نتورک وظیفهشان کنکت کردن دیوایس های مختلف است. نتورک دیوایس ها هدف اساسیشان، کار اساسیشان همی است که چگونه دیوایس های مختلفه، چگونه دیوایس هایی که در نتورک انوالو هستند اونمو را چگونه در نتورک وصل بکنیم و چگونه از او کار بگیریم. این اصطلاح ما نتورک دیوایس میگیم. ببینید ما شما ایجی که میگیم هاست شیر این کدام کار فانکشنالیتی اضافه انجام نمیده. این اصطلاحات است که ما شما باید یاد بگیریم. زمانی که میگیم هاست means client server، هر کسی که دیتا روان میکنه سند ریسیو میکنه او را هاست میگیم. مثال ما از وقت نمیگم که کامپیوتر، ما میگم هاستای کامپیوتر، ما میگم هاست میگم شما بفهمید کامپیوتر است که خدمات یا سند میکنه یا ریسیو میکنه. دوم شیر پریفیرال، ما شما که زان شیر پریفیرال میگیم شما هدفتان بری باشه که یا پرینتر است یا اسکنر است یا دیوایس اضافی است که در نتورک وصل شده است. زمانی که میگم نتورک دیوایسز عبارت از دیوایس هایی است که در نتورک نقطه مرکزی را ایجاد میکنه، در نتورک یک سطح عمومی را ایجاد میکنه که ما شما نتورک دیوایسز میگیم و دیوایس های مختلف را با هم وصل میکنه. ما شما میایم مثالش میخوانیم. ما شما زمانی که دو تا کامپیوتر داشته باشیم، فرض بکنین 1 پی سی 2 پی سی، این ما شما میتونیم از طریق نتورک با کیبل مستقیم اردوی زیاره وصل بکنیم. اما زمانی که ما شما کامپیوترها تعدادشان زیاد میشه، مثال 10 کامپیوتر، 5 کامپیوتر، 4 کامپیوتر و یا هم 100 کامپیوتر، 80 کامپیوتر، پس دینی میشه است که ما شما نیاز به کدام چیز دیگه داریم که او را ما شما چی میگیم؟ نتورک دیوایسز میگیم. نتورک دیوایس برعکس میتونه دیوایس های مختلف همزمان وصل بکنه و بین از یک کنکتیویتی را ایجاد بکنه. معمولا نتورک دیوایس که هست معمولا در نقطه مرکز قرار میگیره، ما ایران پاک میکنیم تا کلگی از او بتانه به بسیار سادگی از او استفاده بکنه. ما میایم ایران پاک میکنم. اینجا ما شما میایم نتورک دیوایسز. نتورک دیوایس چندین دیوایس میتونه هاب باشه، میتونه سویچ باشه که باز ما شما میخوانیم میتونه هاب، سویچ and bridge هم میتونه. این بخش کار انجام بده. اینمی سه دیوایس هاب، سویچ، بریج میتونه دیوایس مرکزی باشه. باز ما شما میخوانیم هاب یک نان اینتلیجنت دیوایس است، دیوایس است که تصمیم گرفتن نمیتونه. سویچ که است اینتلیجنت دیوایس است، میتونه تصمیم بگیره. بریج باز ما شما میگیم کامپیوتیشی است که پورتای کم داره. کلی موضوعات باز میخوانیم. فقط شما نتورکینگ دیوایس امی دیوایس هایی که نقطه مرکزیت انجام میده و بعد از اون ما شما نیاز نداریم تشویش را بکنیم. کل کامپیوترها را مستقیم با پورتایی که داره، مستقیم با پورتایی که همزمان وجود داره از طریق میتونه وصل شوه و از طریق میتونه استفاده بکنه. که ما شما نتورکینگ دیوایسز میگه. ایرا ما شما مثلا بعضی شکلش باش میبینیم. اگه اینترنت کار کرد ما شما اینترنت میبینیم بعضی شکلها زیاره. Just wait for a minute. Yeah, I connected to the internet. So now I will have search
I will have search, for example, wait, I made my video as a small size. So I want to search, for example, network device. شما network device ببینین image میریم با image ازی در اینجا ببینین device های مختلف نتورک است. شما ببینین هاب است، گیتوی است، بریج است، ریپیتر است، سویچ است، راوتر است، دیوایس های مختلف است. ما شما معمولا هاب، بریج، سویچ نتورکینگ دیوایس به کل میگیم، اما این نتورک دیوایس به خاطر کانکتیویتی ساختن کامپیوترهای مختلف است. ما شما راوتر هم میتونیم نتورک دیوایس بگیم، ما شما ریپیتر هم میتونیم، دیوایس های مختلف است. اما معمولا به خاطر کانکت کردن دیوایس های مختلف ببینین در شکل عملی یک سویچ است تانسته چند ایج سویچ است کل کامپیوترهای مختلف با هم وصل ساخته از طریق نتورک دیوایس. به مقسم اگر ما شما دیوایس های مختلف ببینیم خیلی زیاد هستند. هدف اساسی است که نتورک دیوایس یک نقطه مرکز، یک نقطه اساسی را کرییت میکنه، میسازه تا با استفاده از او ما شما بتانیم که دیوایس های مختلف همزمان وصل بکنیم. و last part of the network is networking media. networking media عبارت از بخشای عبارت از پارت از کامپیوتر است که چگونه دیوایس های مختلف و چگونه هاست های مختلف با هم وصل میشه. ببینید در دیاگرام که ما شما داریم فرض بکنین دیجا این دیوایس سوال اینجا است که این دیوایس چگونه دیتای خدا با این دیوایس شیر بکنه یا اینمی دیوایس چگونه با سویچ وصل است. این ما شما نتورکینگ میدیا میگیم. نتورک میدیا means the way the type of connections that how two devices connected with each other. دو دیوایس چگونه با هم وصل شده، از کدام طریق وصل شده، کیبل چی است، این دیتای که روان میشه وایرلس است یا وایرد است، وایرلس با کدام نوع وایرلس است. این همین موضوعات ما شما نتورکینگ میدیا میگیم. زبانی که ما میگم نتورکینگ میدیا you should guard that networking media means which type of cable, how two devices send data between each other. So these are the topic belong to network media. Let's check on internet what is networking media. So I search networking media. Let's see networking media. Look, there is not just anything, is just main thing is cables. Cables is used as a networking media. Look at this, these are all the types of media. Look at this, this is the clear example. I want to make a large size of it, so it's a video for look at, these are the wireless device, cables, other type of media that is used means cables and connectors. Networking media, look at this example, unshielded twisted pair cable, coaxial cable, fiber optic cable, wireless LANs, coaxial cable. تمام از این کیبل ها را بخیر در 20 صنف باز ما شما میخوانیم. پس network components 4 دانه است: host, shared peripherals, network devices, network media. Host means those devices that are connected directly with network and send or receive data is host. Shared peripherals means the devices that are peripherals but connected with network as a mainly usage of the network. Network devices, those devices that are used as a network main devices and connect different networks, connect different devices with each others. Network media is the process, is the tools that are used to carry data from one location, from one place to another place, or connect different hosts between each other. It's called network media. For example, host, it can be desktop, it can be personal computer, it can be mobile, it can be server. Shared peripherals, it can be printer, scanner, some other tools. Networking devices, it can be hub, switch, bridge, router, repeaters, other tools that are used in network devices. And network media, HTTP, fiber optic, wireless media transmissions, and also beside of that for gig ethernet, some all other type of ports, medias, RJ45. These are all the devices that are used as a networking media. این بود بیسیک نتورک کامپوننت ما شما. بسیار اساسی موضوعات است، شما ببینید. بخیر موضوعات دیگه که داریم ان شاء الله در ویدیو بعدی روش بحث میکنیم. ویدیو خودم اینجا استاپ میکنیم، نمیخوایم زیادتر از شه. ان شاء الله موضوعات بعدی رو در ویدیو بعدی کاور میکنیم. بازم هر کدامشان مشکل دارین، با هر کدام نمیفهمین، جای مشکل است با ما شریک بکنین، ان شاء الله در ویدیو بعدی براتون کاور میکنیم.